بعضی‌ها میگویند که منظور آقای خمینی و طرفداران حکومت ایران این بود که اینا استفاده سیاسی می‌بردن از جنگ، به خاطر اینکه تا وقتی که جنگ بود با اونها کسی انتقاد از سیاست‌های اینا نمی‌کرد. و این حرف خیلی وجیه و خیلی جای خود را داره که دولت ایران همیشه احتیاج داره به یک مخالف خیلی بزرگ خارجی، به خاطر اینکه وقتی اینا ظلم میکنند، آدم میکشد، زندانی میکند، کسی مثلا دلسوز ایران باشه، دلسوز مذهب باشه، از اینها انتقاد نکنه. چرا؟ بگوید که حالا اینها در حال استقراره، در حال جنگ، در حال دشمن میاد میگیرد. مثلا خیلی از علما در حوزه علمی قم سابقا اینطوری بود، از حکومت ایران انتقاد نمیکردن، میگفتن اگه انتقاد بکنه اینا ضعیف میشه، در برابرش اسرائیل، در برابرش امریکا هست، اونا یک وقت نگیرن. لذا به خاطر زیاده روی های خودکامگی های خود، به خاطر ظلم هایی که بر رعیت خود انجام میدهد حکومت ایران، به خاطر اینکه خیلی از مردم ساکت بشوند، اینها همیشه به یک دشمن خیلی قوی خارجی حقیقی باشه یا وهمی باشه احتیاج داره. آقای خامنه‌ای به این احتیاج داره. اون زمان آقای خمینی هم بعضیا تفسیر همچنین میکنه که اینا به این احتیاج داشتن، به این جنگ، چون اگر جنگ آرام میشد دیگر اون وقت خیلی از زیاده روی هایی که اینها انجام میدادن برای اینها توجیهی نداشتن. اینا